من شب رشت نرفتم شب موندم بابام باز رفت نشسته بقول تو میکنم بدر نشسته نرفتم فرداش رفتم تو اینا رفتی کی خریدی؟ زود 3 تا بوله دانان شکلاته هم خلاص کنه به این شکلات که اصوله فکر نمی‌کنم فردا شب بشه مصطفی فردا برو عزیز فردا بریم مرخصی باشه بچه‌م به خدا خداتون بشه واسه هفته بعد یه شب برنامه زمان بالا با این سر تکرار همه نون کورت کلی رامون پاره دفندا هیچ تدریاد حسندا هیچ یه جلو پرستا هیچ تنسان بزن هرستا
با این فرم های نران شده سینی کردی اسم دیگه سیستم عمیتی چرا بوده ما پاسپورت هم دارم این دیگه باش هم نمیدونم Todo, solo se